سلام، خیلی خوش اومدی به ویدیوی دیگه. با من نازی هستم و اینجا کانال پرفیونازه. امروز میخوام عطر مامپریس یا همون مومپقی از برند ایو سن لوران رو مورد بررسی قرار بدم. پس تا انتهای ویدیو همراه من باشید. ایو سن لوران طراح مد فرانسوی برند خودش رو به همراه شریک تجاریش پیر برژه در سال 1961 تأسیس کردش. ایو سن لوران به خاطر طراحی‌های جسورانه و پیشگامانه شهرت داشتش. اون اولین طراحی بودش که کت‌های تاکسیدوی زنانه رو معرفی کردش و با این کارش جایگاه زنان رو تو دنیای مد و فشن تغییر داد. اولین عطر اون به اسم وای هستش که در سال 1964 وارد بازار شدش تا به الان 262 تا عطر وارد بازار کردن و جدیدترین اون برای سال 2025 هستش و برای کالکشن لیبره. جالب بدونید که طراحی لباس فرح دیبا رو ایو سن لوران انجام داده که اون موقع به عنوان طراح اصلی تو خونه مد دیور کار میکرده. فکر کنم سال 1959 میشه که به شمسی میشه سال 1138. حالا یه چند تا عکس هم از این لباس زیبا براتون میذارم که فوق العاده است. بعد از فوت دیور ایو سن لوران میشه رئیس شرکت دیور، ولی به جنگ میره. وقتی برمیگرده دیگه نمیتونه اون سمت رو داشته باشه و برند خودش رو تأسیس میکنه. خیلی خب، بریم سراغ کالکشن مامپریس. مامپریس یکی از عطرهای معروف برند ایو سن لوران هستش و الهام گرفته شده از فضای عاشقانه پاریسه. Montparis, the new feminine fragrance, Yves Saint Laurent. این عطر یک عطر کاملا زنونه‌ای هستش با رایحه معتدل و شیرین و ترکیبی از نودهای گلی میوه‌ای. 15 تا فلنکر داره و جدیدترین اون برای سال 2024 هستش به اسم مامپریس کالکتور ادیشن. عطرسازهای این عطر زیبا خانم دورا باگریچ، هری فریمانت و الیور کریسپ هستن. خیلی خب، بریم سراغ نودهای این عطر زیبا. نودهای اولیه‌اش توت فرنگی، تمش، گلابی، نارنگی، ترنج کالابریایی، پرتقال و نوت شیمیایی کالون. نوت‌های پایانیش گل 100 تومانی، یاس سامباک یا همون یاس رازقی، یاس چینی، گل شیپوری و شکوفه پرتقال و نوت‌های پایانیش نعنای هندی، برگ نعنا، مشک سفید، وانیل، نوت شیمیایی آمبروکسان، خزه و چوب سدر. بچه‌ها این عطر فوق‌العاده گلی هستش. حالا من اول روایحش رو خوندم تا بیشتر در موردش صحبت کنیم. بذارین قبلش من آکوردهای این عطرم بگم، چون خودتون میدونید اولین چیزی که بخواین یک عطر رو خوب بشناسین آکوردهای اون هستش. و آکوردهای اون میوه‌ای، شیرین، تازه، نعنای هندی، گل سفید، مرکبات، چوبی، گلدار و مشکدار. شروعش و ابتداش خیلی گلی هستش، خیلی میوه‌ای هستش. بذارید من اونو روی دستم بزنم تا بیشتر با حال و هوای این عطر آشنا بشیم با هم دیگه. همون اول که اسپری میکنی دقیقاً بوی گلابی و بوی اون مرکبات توت فرنگی رو قشنگ شما احساس میکنید، مخصوصاً که نوت شیمیایی کالون داره. همونجوری که میدونید نوت کالون نوتی هستش که توی عطرها به شما حس تازگی میده. یک حالت مثل نسیم دریا چجوری حس تازگی داره، یا مثلا مثل هندونه یا مثلا خیار. دیدین چه بویی داره که وقتی احساسش میکنید حس خیلی خوبی به شما میده، حس تازگی میده. این نوت هم در واقع داخل عطرها همین کار رو میکنه. ابتدا که وقتی شما اسپری میکنید به راحتی بوی گلابی و بوی توت فرنگی رو میتونید احساس کنید و مرکبات. حالا بذارین قبل از اینکه بریم سراغ نوت‌های میانیش من یکم بیشتر در مورد نوت‌های اولیه‌اش با شما صحبت کنم. من خودم وقتی اولین بار این عطر رو اسپری کردم به خاطر این نوت اولیه‌اش که خیلی پرشر و شور بود گفتم 100% یک عطر خیلی سنگینی هستش، یعنی به درد مهمونی‌های شب میخوره. به خاطر اون در واقع مرکباتی که داخلش داشت، مخصوصا یک تلخی خیلی کوچولویی یا یه حس تلخی یا یه حس خاکی به دلیل وجود اون ترنجی که داخلش هست شما میگیرین. دقیقاً بوی مرکبات رو تو نوت‌های اولیش احساس میکنید و
یه بوی خاکی خیلی کوچولو، خیلی ریز یا یه کوچولو تلخی رو به خاطر اون مرکبات شما احساس میکنین. به همین دلیل بودش که وقتی من اسپری کردم گفتم این عطر باید یه عطر سنگینی باشه، با اینکه نوت کالون خواسته یه ذره این عطر رو فرش کنه، تازه کنه، ولی ابتداش از نظر من عطر سنگینیه، ولی خیلی دارک نیست، یعنی شفافه، اون ابتدا شفاف خوبه. جالبش اینجاست که همون اولش که گفتم نوت‌های گلابی و نوت‌های مرکبات خودشون رو خیلی نشون میدن و خیلی عطر پرشر و شوری هستش. بعد از 5 دقیقه به سرعت این نوت مرکبات و گلابی از بین میره. جانشینش خیلی جالبه. تا نیم ساعت اول شما یک شیرینی رو در کنار ترشی توت‌ها قشنگ احساس میکنید. تا نیم ساعت اول شما یه بوی خوب توت فرنگی و یه ترشی در کنار اون شیرینی رو دارین. بعد از نیم ساعت که میگذره یواش یواش روایح گلی سر و کله‌شون پیدا میشه و چیزی که من خیلی از این عطر دریافت کردم یه شیرینی خیلی ملایم و خوشگل بودش در کنار گل 100 تومانی و بهار نارنج. با اینکه این عطر 2 نوت یاس داره، یعنی هم یاس رازقی که معمولا یه کوچولو سنگین و غنیه نسبت به یاس چینی. یاس چینی خیلی سبکتر هستش، تو عطرهای روزانه بیشتر به کار میره. با این حال من نوت یاسی ازش دریافت نکردم. نمیدونم علتش چیه، حالا به خاطر فصله که زمستونه، کلا من اونقدر یاس رو ازش دریافت نکردم. چیزی که گفتم ازش دریافت کردم گل 100 تومانی و شکوفه پرتقال بودش. حالا اون یاس خیلی ملایم و ظریف هستش. بچه‌ها نعنای هندی هم به هیچ عنوان توی این عطر نعنای تند و تیزی نیستش، با اینکه هم نعنای هندی هم برگ نعنا آدم احساس میکنه خیلی باید نعنای هندی توی این عطر زیاد باشه، ولی به هیچ عنوان اینجوری نیستش. یک نعنای هندی خیلی ملایم و لطیف شده، فقط یه تند و تیزی خیلی کوچولویی رو میتونید احساس کنید، ولی به هیچ عنوان شدید نیستش. و بعدی میشه نوت شیمیایی آمبروکسان یا همون جایگزین عنبر نهنگ یا عنبر سایل یا عنبر گریس هستش و در واقع یه جورایی میشه گفتش که همون جوری که مشک سفید در واقع یه نوت شیمیایی هستش و همون مشک واقعی نیستش، این هم همون حالت رو داره که یه حالتیه که در واقع نمیخوان به حیوونا آسیب بزنن و اومدن از نوت‌های شیمیایی و جایگزین استفاده کردن و خب این خیلی عالیه و قابل تقدیره. همونطوری که از آکوردهاش هم پیداست، فوق‌العاده عطری هستش که ابتداش میوه‌ایه و با گذشت زمان گلی میشه و یه کوچولو تند تیزی نعنا رو میتونید توش حس بکنید. گلی هستش ولی اصلا گلی سنگینی نیستش، یعنی با توجه به اینکه من احساس کردم ابتداش فوق العاده ممکنه عطر سنگینی باشه، به هیچ عنوان اینطوری نیستش. فوق العاده عطر سبکی هستش، فوق العاده عطر روزانه‌ای هستش. جالب بدونید که این عطر از نظر آقایون هم عطر جذابی هستش، یعنی یک عطر سنشوال یا اغواگری هستش و آقایون خیلی تمایل دارن به این عطر و میپسندن این عطر رو. پس اگه دنبال یک عطری هستین که بی آزار باشه، ملایم باشه، آقایون خوشش بیاد و بتونین تو اکثر مواقع ازش استفاده بکنین، مطمئن باشین که این عطر خواسته شما رو برآورده میکنه. غلظت این عطر ادو پرفیوم هستش، 4 تا 8 ساعت ماندگاری داره، ولی خب روی پوست من تا 1 ساعت خیلی خوب بودش، بعد از 1 ساعت خیلی کم رنگ شدش. تا 4 ساعت موندگاری داشت ولی خیلی کم بود، یعنی باید بینیمو به زور به پوستم میچسبوندم تا بتونم بوی این عطر رو احساس کنم. یعنی نمیتونم بگم مثل همون 1 ساعت اول خیلی پرقدرت بود، نه اینجوری نبودش، ولی موندگاریش روی لباس حرف نداره. تا چند روز به راحتی میتونید بوی عطر رو احساس بکنید. پخش بوی خوبی داره. این عطر به نظر من رنج سنی نداره، مناسب استفاده برای همه است، چون رایحه خیلی ملایم و خودمونی و گلی و شیرینی داره، ولی شیرینیش خیلی شدید نیستش. همونطور که گفتم عطر معتدلی هستش، به
بهترین فصل استفادهش بهاره، مخصوصا که الان نزدیک عید داریم میشیم. اگه میخواین عطر تهیه کنین به نظر من این عطر فوق العاده است، میتونید تهیهش بکنید توی مهمونی‌های عید، دید و بازدید حتما ازش استفاده کنید. دل پسرای خوشتیپ با فامیل رو ببرید. عطر فوق العاده‌ایه. برای بلاند بای کردنم به نظر من عطر سیفیه. من خودم خب این عطر رو بدون اینکه بو کنم خریدمش، ولی خب در نظر بگیرید که اولش خیلی پرشوره، ولی بذارین یک نیم ساعتی که ازش بگذره اون رایه‌های گلی که خودشون رو نشون میدن عاشقش میشین. با توجه به اینکه معمولا میگیم که خب عطرهای گلی باید عطرهای سنگینی باشن، عطرهای رسمی باشن، ولی این عطر به هیچ عنوان اینجوری نیستش. عطری هستش که شما راحت با استایل کژوال هم میتونید به راحتی ازش استفاده کنید. دانشجو هستین، سر کار میرین، کلا با همه تیپا میتونه جور بشه. توی مهمونی‌های خودمونی میتونین ازش استفاده بکنین. برای مهمونی شب به نظر من یکم بیشتر باید اسپریش کنید. بازخورده از این عطر خیلی خوبه، مخصوصا این آقایون خیلی این عطر رو میپسندن. بچه‌ها پرفروش‌ترین عطرهای برند ایو سن لوران بلک اوپیوم هستش، لیبر هستش، مان پاریس هستش و بعد از اونم اوپیوم. خیلی خب اینم از معرفی و نقد و بررسی این عطر. امیدوارم که تونسته باشم یکم با حال و هوای این عطر آشنا بکنم. خودم در واقع یکی از طرفدارای این عطر شدم، مخصوصا نوت میانیش که روی لباس میمونه فوق العاده شیک میشه. نوت میانیش رو خیلی دوست دارم، خودم یکی از طرفدارای این عطر شدم. به شما هم پیشنهاد میدم حتما این عطر رو امتحانش بکنید و اگه تجربه استفاده از این عطر رو دارین حتما توی کامنت ها برای من بنویسین که با نظرات من موافقین یا مخالف. خیلی ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودین. شاد و خوشبو باشین. خدا نگهدار. No.